موقعی را رفتن چشاتو وا کن، مگه کوری؟ خاله سمیه جان، اصلا حواسم نبود. سمیه چرا اینقدر عصبانی شدی؟ اون بچه هست، یه وقتایی از دستش در میره دیگه. خانومین اشتباهی که پشت هم اشتباهی دیگرانو ببخشین. اون دختر تو هم هست. به خدا قسم خاله سمیه اشتباه شد. من ازتون معذرت میخوام. شما جای مادر من هستین. اگه منو بزنینم من هیچی بهتون نمیگم. بهت که گفتم سمیه، اون دختر خوبیه. این همه داره بهت احترام میذاره. وای وای عزیزم، گرفتمت. چی شد؟ بلال خوبی؟ فکر کنم این کار کی بوده؟ خاله جان بهم بگو کار کی بود؟ اگه بلایی سر پسرم میومد از عمارت پرتش میکردم بیرون. آقا ببخشید، معذرت میخوام، تقصیر من بود. کار تو بود؟ بابا تو رو خدا دعواش نکن، از قصد این کارو نکرده. به خاطر بلال ازت میگذرم، وگرنه به خاطر این اشتباه از خونه پرتت میکردم بیرون. من خدمتکار شما، هرچی شما بگین من میگم چشم. بریم. میتونی راه بری؟ بذار بغلت کنم. بذار بیا. در باز کن.